فقط به یه دلیل اومدم اینجا. میخوام بابت کارایی که باهاشون شما رو اذیت کردم ازت معذرت خواهی کنم و قول میدم که دیگه هیچ وقت تکرار نشه. گذشته ها گذشته رحیم. بهتره هرچی شده رو فراموش کنیم. من از ته دل تو رو میبخشم. امیدوارم در آینده دوباره کاری نکنی که من ازت شاکی بشم. خیلی ممنونم. خب من دیگه میرم. خداحافظ. خداحافظ. حتما لازم بود بیاد داخل. اسکندر اون عوض شده دیگه، اصلا اون رحیم سابق نیست. اون اصلا تغییر نکرده جانان. نمیدونم هدفش چیه. من میتونم آدم ها رو بشناسم اسکندر. اون عوض شده. طرز رفتارش، چشماش، کاملا معلومه که همه چی عوض شده. قبول دارم که اون آدم درستی نیست اسکندر، اما اشتباه از منم بوده. اون به خاطر سختگیریای من مجبور شد اونطوری رفتار کنه. اگه من از اول باهاش آروم صحبت کرده بودم امروز این وضعیت پیش نمی اومد. من خیلی پشیمونم. انگار خیلی دلت براش میسوزه. آره؟ چی میخوای بگی اسکندر؟ آره من قبول دارم که دلم براش میسوزه. از وقتی عمو اشواق راجبش بهم گفته واقعا باهاش احساس همدردی میکنم. آخه تو چرا داری اعتراض میکنی؟ خب باید اعتراض کنم. ما با هم نامزد کردیم.